همون موقعی که کارمندم بودم بیشتر پولام یا صرف کتاب میشد یا سفر. ولی همیشه اون مدل سفری که عمیق باشه، طولانی باشه، با راه رفتنهای زیاد، بی دغدغه برگشت، بی استرس مرخصی، همیشه گوشه ذهنم بود. تا اینکه بازنشسته شدم. یکی دو ماهی که گذشت، کارامو که جمع جور کردم، باز فکر اون سفره افتاد به سرم. یکم فکر کردم، یکم روی نقشه تاب خوردم، همین ایران خودمون. یکم چرخیدم، یهو چشام برق زد. مقصد رو پیدا کرده بودم. راجع به مقصد با چند تا از دوستا و آشناها صحبت کردم. نظراتشون خیلی برام بامزه و باحال بود. البته یه ذره متناقض. بعضیا خیلی باحال و هیجان زده بهم گفتن ایول چه مقصد باحالی، کلی میری اونجا عشق میکنی و کلی تشویق و حمایت هم کردن. ایول و آفرین گفتن. بعضیا ولی یکم محتاط‌تر برخورد کردن. بهم میگفتن اولین بار میخوای بری اونجا تنها؟ حالا بی خیال شو، برای چی میخوای بری؟ بذار برای بعد، انگار که بترسن. بعضیا اما دیگه تیر خلاص رو زدن، خیلی ترسوندن، قشنگ ته دلمو خالی کردن. از این مدل‌ها که مثلا بری رفتت با خودت، برگشتت با خداست، اصلا شاید بر نگردی، ممکنه ببرنت اونور مرز، دیگه اصلا ایرانو نبینی و از این مدل حرفا. اما راستشو بخوای من خیلی نمیترسیدم. درسته که ته دلم خالی شده بود ولی ترس زیادی نداشتم. حتی گاهی وقتا خندم هم میگرفت. البته شاید یه دلیلش میتونم بگم بابام بود که حرفاش خیلی روم تاثیر گذاشته بود، چون که خیلی راجع به مردم اون استان همیشه خوب حرف میزد و همیشه بهم میگفت عجیب مردمیان، بسیار مردم با محبتیان. شاید هم دلیلش این بود، نمیدونم. اما هر چی که بود ترس برم نداشت. خیلیا بهم گفتن نرو، ولی من کولمو جمع کردم و برای یه سفر 2 هفته‌ای راهی استان سیستان و بلوچستان شدم. برای اولین بار تنها با کوله پشتی یه بلیت یه طرفه گرفتم به مقصد زابل. از همون مدل سفرهایی که همیشه دوست داشتم، یه بلیتی بخرم که فقط رفتشو بخرم، دوست نداشتم برگشتشو بدونم. از همون مدل سفرها حالا دیگه خیلی ذوق داشتم. شماره پرواز 85 اولین پرواز یک طرفه، خیلی باحال. به قصد چی؟ به قصد اینکه 2 هفته برم سیستان بلوچستان رو بگردم. سفری که فکر می‌کردم فقط ممکنه 2 هفته طول بکشه، نزدیک 3 ماه طول کشید. یه سفر پر تجربه، با بودن کنار مردم، با کلی راه رفتن، با کلی احساسای عجیب غریب و یک دنیا تجربه. حالا که میخوام از سفر سیستان و بلوچستان براتون صحبت کنم، مرداد سال 1404 و من این سفر رو 3 ماه زمستون پارسال انجام دادم. سال 1403 تنها با هزینه شخصی، یه سفر کاملا تجربه گرا. از شمال تا جنوب، از شرق تا غرب این استان رو گشتم. نمیتونم بگم 100%، ولی بیشتر شهرها و بیشتر روستاهای این استان رو رفتم. خودم وسیله شخصی نداشتم، با انواع وسیله ها بعضی قسمت ها رو سوار ماشینای عبوری شدم، بعضی ها رو با تاکسی، بعضی ها رو پیاده، خلاصه با انواع وسیله ها، حتی بعضی ها رو با موتور، و این سفر رو تموم کردم. سوالی که بعد از این سفر ازم خیلی ها میپرسیدن این بود که توصیه میکنی به اون استان سفر کنیم؟ ارزششو داره؟ قطعاً بله، 100% ارزششو داره. حتما به این استان سفر کنید، چه اگر تنها باشید چه با خانواده. من این یه مسافر واقعی به این استان سفر کردم و شدیداً هم این رو بهتون توصیه میکنم. سفر کنید و لذت ببرید. از چی فکر میکنید پررنگ‌ترین قسمت این سفر برای من کجا بود؟ چی بود؟ تاریخ بود، فرهنگ بود، هنر بود، غذا بود، چی بود؟ مردم. بله، مردم. پررنگ‌ترین قسمت سفر من مردم بودن. به قول این خارجی‌ها هایلایت سفر من مردم بودن. مردم بی‌نظیر استان سیستان و بلوچستان، از زابل تا چابهار، از شرق تا غربش، از روستاها تا شهرش، فوق‌العاده‌اً مردمش. من مهمان مردم بودم در سیستان و بلوچستان، در تمام شهرها و روستاها. وقتی دارم از مهمان حرف میزنم، انگار که واژه مهمان برای این مردم، کل این مردم، انگار که یه کلمه فرازمینی. وای، قصه ها دارم که براتون بگم از این مردم، از این سرزمین، از تاریخش، از فرهنگش، بی‌نظیرن. با من همراه باشید. توی تمام ویدیوهای بعدی میخوام جز به جز، شهر به شهر، روستا به روستا، از هر جایی که رفتم تمام تجربه هامو بهتون بگم و خیلی براش هیجان زدم. لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید، ویدیوهامو لایک کنید، برام نظراتتون و ترساتون و ایده هاتون و تجربه هاتون رو کامنت کنید و اون رو برای دوستاتون هم بفرستین. زنگوله رو هم روشن کنید که هیچ ویدیویی رو از دست ندید. من توی این سفر خیلی چیزها دیدم، از خوشسالی تا قنات،
از ادویه تا عروسی، از هنر تا تقدس، از غذا تا خانواده، از طبیعت تا تاریخ و وقتی خشک میشه. این قلعه مچی که 2 طبقه ساخته شده بوده. از کویر تا دریا، از گاو سیستان تا گاندو باهوکلات، از فقر تا تمکن، از قناعت تا سخاوت، از بازارهای رنگی، از آدم‌ها و قصه هاشون. چند درصد ارزینا؟ یکی از سوالایی که شاید براتون پیش بیاد اینه که توی این سفر، توی این 3 ماه، توی این استان احساس امنیت کردم؟ نترسیدم؟ بله، احساس امنیت کردم، بسیار زیاد. اما خب گاهی وقتا هم پیش می اومد که بترسم. بله، احساس خطر هم کردم، ترسیدم، تردید کردم. شب دوم شب بود، خیلی ترسیدم، خیلی. امروز که از شهر سخته می اومدم خیلی اولش ترسیدم. سگ از این ور پارس کردن، از اون ور پارس کردن، نزدیک فکر کنم بالای 15 تا سگ پارس کردن. حرام ریخته بود. خیلی تجربه تلخی بود برام. دل تو دلم نبود. 1-2 ساعت خوابم نبرد. اصلا نمیتونستم بخوابم. دلهره داشتم. اون شب خیلی ناراحت بودم. خیلی حالم بد بود. خیلی مضطرب بودم. ترسناکه دیگه، چون این کار جدیده برام که تنها کمپ کنم و اینا. ساعت 7 اولین کمپ به خیر گذشت. واقعا شک کردم که ادامه بدم یا نه. گاهی وقتا دوست داشتم برگردم. کلا زندگی و سفر وقتی تنهایی توی روز و توی شب خیلی با هم متفاوته. شاید توی روز از خیلی چیزا نترسی، خیلی کارا رو بکنی، جسورتر بشی، اما تو شب نه، همه چیز متفاوت میشه. اینجوریه که انگار که یه سری ترس داری که نمیدونی چیه ولی هست. ولی عشق این مردم منو هول داد. موندم و ادامه دادم. مرسی که با من همراه بودین، وقت گذاشتید، ویدیو رو تماشا کردید. از این به بعد ویدیوهای بیشتر با جزئیات بیشتری از این سفر 3 ماهه براتون میذارم. مرسی، خداحافظ.